سلام علیکم، چطور خوشحالم به سفره امروز من به یکی از روستاهای زیبای قائمشهر به اسم کیاکلا. مردم روستای اینجا به صورت سنتی زندگی می‌کنن و تمام اقلامی که برای خود روزمره خودشون لازم دارن رو به صورت ارگانیک تهیه می‌کنن. از سبزی‌ها گرفته به گوشت و دام و جورشون همشون از دم به صورت ارگانیک هستش و لذت غذا و طعم غذا رو چندین برابر می‌کنن. سلام حالتون چطوره؟ خوش اومدید به سفره این وایب. امروز اومدیم به یکی از روستاهای ییلاق نشین قائمشهر. اگه دوست داری کلیپو تا آخرش ببینی بزن رو نوشته زیر و ما رو تا انتها اما مثلا امروز مورد داشت هستش که بسیار دنبال کن. دوست دارم گلی گلی. تمام مواد لازم رو توی کفش می‌ریزم. سعی می‌کنم که از طبیعت لذت ببری و از زندگی روستایی لذت ببری. در خدمت خانواده شمالی کیاکلا هستیم. یه زن شوهر بسیار بسیار با معرفت دارم گذاشتم. یه همین رو تهیه کنم. تجربه خودم بهتون میگم زندگی ییلاقی یه زندگی بسیار بسیار شرایط خاص هستش که کسی نیست. دیدنش خیلی قشنگه، دیدنش لذت بخشه. ولی واردش میشه سختی خاص خودش داره. ولی از نظر من بسیار لذت بخشه سختی. نسبت به زندگی شهری. از ممنون که ما رو کردین. ازتون خواهم لایک کنید، سابسکرایب کنید و منو دیگران معرفی کنید. خیلی ممنون. اما که می‌بینید ما رو یکی از غذاهای مهم شمال کشور هستش. هر جایی که به صورت خاصی تهیه شدن و این دستور غذایی هم برای ییلاق قائمشهر هستش. به نظر من چندین نوع مرغ شکم خوردم. این خیلی خیلی لذت. آقای من داخل زندگی ییلاق نشینی نقش مهمی دارن. تهیه هیزم، کشاورزی، شالیکاری، دامپروری و همین برای خانم‌ها همچنین باز هم آقایون می‌کنن. اینجا زندگی در پیش‌خواب هم هست. هیچ چیزی جوری نداره. خیلی جالب‌تر زندگیشون خیلی زیباست. از من بیاد از نزدیک هم کنارشون زندگی کنید چند وقت. این خورده از بلدشوی شهرنشینی دور بشید. حیف ما این همه زیبایی و طبیعت و آرامش رو بگیریم از زندگی شهری رو داریم به چالش میشه. توی زندگی روزمره ییلاقی کاملاً خیلی پررنگه. از موقعی که من اومدم اینجا و همسایه‌هاشون دیدم و خودشون دیدن خانم‌ها حتی بیشتر از آقایون کار می‌کنن. آقایون درست مثلا کار زمین انجام میدن نمی‌دونم مثلا سوالی. ولی خانم‌ها نقش بسیار پررنگ دارن داخل کردن زندگی روزمره. یکی از منابع خانواده ایران شهری که گفتن خیلی زیبایی تهیه می‌کنن که به قول خودشون اسمش کپوش یا پاپوش هستش که هم خیلی خوشگل هم خیلی باحال. از این کپوش‌ها برای فصل زمستون میشه استفاده کنید. چون از گوسفند بزرگ میشه تهیه میشه و خودت گرم کنه. ولی ممنون که کلیپ تا آخر شدید. اگه تا اینجا اومدید این کلیپ رو تماشا کردید، معنی یکی از افرادی هستی که برای با قرص کانال من هستی. دستتون می‌بوسم. مرسی که هستی.